ماشاءالله حافظو باز منو کشتی رفتی تنها گذاشتی رفتی باز منو کشتی رفتی تنها گذاشتی رفتی دروغ نگم به جز من سه تا دیگه داشتی رفتی چهار تا دیگه داشتی رفتی باز منو کشتی رفتی تنها گذاشتی رفتی باز منو کشتی رفتی تنها گذاشتی رفتی دروغ نگم به جز من شیش تا دیگه داشتی رفتی هشت تا دیگه داشتی رفتی چند تا دیگه داشتی رفتی اما اصلا 10 تا ماشاءالله این سمت چپی ها هیچی نمیخواد بلند بیاد واسه پشت تو کردی بر من بگو من رو نداره میکن به هر کی خواستی بای پشت رو نداره پشت تو کردی بر من بگو من رو نداره میکن به هر کی خواستی بای پشت رو نداره باز من رو داشتی رفتی تنها گذاشتی رفتی باز من رو داشتی رفتی تنها گذاشتی رفتی دروغ نگم به جز من سه تا دیگه داشتی رفتی ده تا دیگه داشتی رفتی من سطیانی دسته جنوبی رو بریم بالا دسته بندری بالا بالا جنوبی ها دسته بندری بالا داریم از زیر پل تاریخی بالاتر رد میشیم به ارتفاع نیمه‌طولا جیب و سوت و هورا و دست بذاریم ببینیم چه اتفاقی میفته خدا یه رسته که بسید رو ما ارتفاعی که نکشیم اینجوری بشنیم باید به افتخار کشتی رقیب میشیم به سوتهونا رو کشید ما سرگرانی ها بریم تور تمیش بکنیم آماده اید؟ آماده باشید مستقیما میریم آذربایجان آذریا
Yaşasın Azerbaycan.
عالی بود. متشکرم. دیگه چیزی ته دلتون نمونده که شیرازی‌ها تو رو خودی که موزیک شیرازی بزن علی رو کل اونجا رو جمع کنید. این آخرین موزیکمونه، آخرین موزیکمونه شیرازی به افتخار شیرازی‌ها. کرمانی‌ها، دوستان کرمانی بود.